نتیجه اخلاقی بخوایم بگیریم برای خریداران اول خانه، اگر بابای پولدار ندارید، اینو تاکید می‌کنم، اگر بابای پولدار ندارید باید بسیار هوشمندانه کار کنید که خودتون رو با تناب خونه دار شدن به چای بدهی‌های بزرگ و سنگین که نمیتونید از عهده‌شون بر بیاید نندازید اینا. و امیدتون این باشه که یک سال یا دو سال دیگه بهره میره پایین و یه ناجی پیدا میشه بالای اون چاه شما رو میکشه بیرون. این کارو مطلقاً نکنید. در این زمینه زیلو آماری رو از در سال گذشته بیرون داد که بین خریداران اول خونه بود این آمار، که در سالهای 2021 و 2022 خونه هاشون رو خریدن، نشون میده که 75% از افرادی که از خرید خونه شون کلا پشیمون هستن، 75% از خریداران اول در سال 2021 و 2022 به دلایل مختلف، ولی مهمترین اونها هزینه های جانبی بسیار بالایی بود که برای خونه به وجود داشت و نمیتونن از عهدهش بر بیان. ولی طرف دیگه این سکه این هست که با توجه به سیاستی که بانک مرکزی در پیش گرفته بعد از بحران 2008، یعنی گذر یا به اصطلاح به عقب انداختن بحران بدهی از طریق بیارزش کردن پول، و در این سیاست قیمت همه چیز بالا خواهد رفت و به خصوص ملک و املاک. به همین خاطر حتما بخشی از سرمایه باید به اصطلاح در این زمینه، یعنی ملک و املاک باشه، ولی اگر نمیتونید در شهرهای بزرگ کالیفرنیا با توجه به بودجه خودتون مورد مناسبی رو پیدا کنید، یا میتونید به شهرهای کوچکتر در صورتی که رشدهای خوبی در آینده داشته باشه، یعنی باید مطالعه رو انجام بدید، اونجا برید خریدتون انجام بدید، یا برید به شهرها و مناطق مختلف خارج از ایالت کالیفرنیا و این شهرهایی رو که ما انتخاب کردیم برای به اصطلاح این گروه از خریداران املاک که اولا اینجا نمیتونن به اصطلاح خونه بخرن، دومن بابای پولدار ندارن، میتونن برن به اصطلاح به شهرهای دالاس تگزاس، فینیکس آریزونا و لاس وگاس در به اصطلاح نوادا، که آیا بالاخره اینها بحثا رو بالا میبرند یا نه. واقعیتش این است که در هفته آینده جلسه بانک مرکزی، شورای پول و اعتبار FOMC، که اونجا صحبت خواهند کرد راجع به بحث چه کار خواهند کرد، ولی واقعیتش این است که خودشون هم دقیقا نمیدونن، چون متکی هستن به آمار و اطلاعاتی که منتشر میشه و بنابراین هر صحبتی الان بکنن با توجه به وقایعی که بدن اتفاق خواهد افتاد اون وقت تصمیم خواهند گرفت. ممکن الان اعلام کنه ما بحث رو بالا نمیبریم ببخشید پایین نمیبریم، ولی اگر دو سه تا بانک دچار اشکال بشن یا گرفتاری پیش بیاد حتما شروع میکنن این کار رو کردن و حتی دور دیگری ممکن است که کوانتیتیو ایزینگ هم متوجه بشن. ولی نکته خیلی The following program has been sponsored by Mehrzad Paimani at DPR Realty in Scottsdale, Arizona. Helen and Helena Homovans at United Real Estate, Dallas, Texas. Omid Abazari at Keller Williams, Beverly Hills. از تحلیل‌های سرنوشت‌ساز تا سودهای زندگی‌ساز، رشد‌های چند صد درصدی در حساب‌های بازنشستگی، سودهای هزاران درصدی در بازارهای مستغلات، طلا، نقره و کالاها، سودآوری 7000 درصدی در بازارهای مالی، افزایش‌های 25 برابری در کریپتوکارنسی. مجموعه‌های تحقیقاتی جدید ما با احتمال سودهای مشابه و چه بسا بالاتر در ماه‌ها و سال‌های آینده. خرید، فروش و سرمایه‌گذاری‌های هوشمندانه در مستغلات مسکونی و تجاری و تهیه وام‌های مسکونی، تجاری و وام‌های دولتی FHA و همکاری با وام‌دهندگان مستقیم و ده‌ها بانک در 47 ایالت آمریکا. مدیریت سرمایه‌گذاری برای ایام بازنشستگی در عرصه‌های بکر و ناشناخته با احتمال کسب سودهای چشمگیر و حیرت‌انگیز. همگی با گروه سود و سرمایه به همراه تیم کارشناسی مطلع، مجرب و متعهد به مدیریت دکتر خشایار شجاعتی و رامین وکیلی. 310-881-8080 profitcapitalgroup.com. سلام عرض می‌کنم خدمت شما شنوندگان عزیز و ارجمند، در خدمتتون هستیم و آقای رامین وکیلی برنامه رو تقدیم حضور شما عزیزان می‌کنن. ایشون کارشناس و تحلیلگر بازارهای بهره، مستغلات و وام‌های تجاری و مسکونی هستند، سرتیفاید کامرشال ریل استیت ادوایزر، همچنین مشاور سرمایه‌گذاری در حساب‌های بازنشستگی و در بخش سودآوری سرمایه، رشدهای 10 برابری در بازار مستغلات و افزایش‌های 25 برابری در کریپتوکارنسی در کارنامه مالیشون. و اما خدمتتون عرض می‌کنم که خدمات و سرویس‌های مالی به چه شکل هست در بخش وام، تهیه وام‌های مسکونی و تجاری، آپارتمان بیلدینگ، ویرهاوس و کانستراکشن و وام‌های دولتی FHA و SBA که همگی این وام‌ها با همکاری های بسیار در واقع مؤسسات بسیار معتبر هستند در 47
ایالات آمریکا این وام ها انجام میشن و همچنین همکاری با ده ها بانک مختلف و معتبر در بخش ریال استیت، خرید و فروش و سرمایه گذاری در املاک تجاری و مسکونی در شهرهای لس آنجلس، اورنج کانتی، سان دیگو، دالاس تگزاس و فینیکس آریزونا و در بخش تحقیقات تهیه مجموعه های کاملا اختصاصی بکر و زندگی ساز در زمین های مختلفی چون طلا و نقره، کریپتوکارنسی، بازنشستگی های شاهانه، تکنولوژی های مدرن، هوش مصنوعی یا AI که این روزا خیلی مطرح هست و میتونید برای اطلاعات بیشتر تصمیم بگیرید و تماس بگیرید با شماره Profit Capital Group 310-881-8080 profitcapitalgroup.com. روز بخیر میگم خدمت شما جناب، خیلی ممنون از شما جناب رامین وکیلی عزیز، خوشحال هستم که در خدمتون هستم. با سلام خدمت شما خانم فتحی، شنوندگان اندیشمنده این برنامه و همچنین جناب بلندیان، کارگردان این برنامه. خب جناب رامین وکیلی عزیز، بفرمایید که برای امروز ما چه در نظر دارید و خدمتون هستیم در ارتباط با اطلاعات بسیار خوب و مفید شما. متشکرم، مرسی. در برنامه امروز در ابتدا در مورد بازار بهره و مستغلات و اگه وقت بشه در مورد بازار طلا میخوام صحبت کنم و در بخش دومم جناب شجاعتی رو خواهیم داشت که در ارتباط با بازار سهام به اصطلاح صحبت میکنن. البته مثل همیشه تمام صحبت‌های گفته شده در این برنامه جنبه آموزشی و اطلاع رسانی داره و توصیه به خرید، فروش و سرمایه‌گذاری در هیچ زمینه‌ای نمیشه. اما چند تا نکته ابتدایی رو بگم قبل از که بخوام برنامه رو شروع کنم. اول اینکه ما ماه می امسال که میاد پنجمین سالی هست از شروع برنامه سود و سرمایه در رادیو 670 و به همین خاطر برنامه بعدی ما که در دو هفته دیگه انجام خواهد شد، یعنی می 11، این برنامه کاملا ویژه خواهد بود که بررسی خواهیم کرد کارنامه تحلیلی و کارنامه سوداوری برنامه سود و سرمایه رو در رادیو 670 و در این مدت چی بوده، چی گفتیم و چه به اصطلاح اتفاقاتی افتاده و اینکه چه سوداوریایی آوردیم و اینکه بیشترین احتمال چه خواهد بود برای 5 یا 10 سال آینده، چه بر در تحولات اقتصادی مالی و چه سوداوری‌های زندگی ساز. اینا رو بررسی خواهیم کرد در دو هفته دیگه در به مناسبت پنجمین همکاری برنامه سود و سرمایه با رادیو 670. نکته دوم، در برنامه‌ای که یک ماه پیش داشتیم در ماه مارچ، اونجا گفتیم که بخش تحقیقاتی ما روی یک مورد کار کرده که به اصطلاح در بخش اکتشاف معادن طلا، نقره و ریسورس‌ها یا منابع طبیعی است که دولت با دولت قراردادهای خیلی بزرگ بستن و هیج فاند منیجر بسیار بزرگ در این زمینه سرمایه گذاری کردن در این مورد مشخص. و همونجا گفتیم که تخمین و احتمال بخش تحقیقات ما این هست که این مورد مشخص و این زمینه احتمال سود 100 برابری در دلش هستش، یعنی هر 10,000 دلاری در این زمینه رو به 1,000,000 دلار تبدیل خواهد کرد. فقط محض اطلاع بگم تو همین یک ماه این مورد قیمتش دو برابر شده، یعنی ارزش اون دو برابر شده فقط در یک ماه و این به قول معروف تازه اول داستان هستش. اما در ارتباط با بازار بهره، پرتلاطم بهره بهتره که بگم، اگه یه فلش بک داشته باشیم و برگردیم به ماه ژانویه همین امسال، در اون زمان به خاطر صحبت‌های رئیس بانک مرکزی که در آخرین جلسه 2020 داشتن ایشون، بازار انتظار داشت که پایین رفتن بهره بین بانکی بین حداقل 6 یا 7 بار به اصطلاح پایین ببرن بهره رو و رسیدن بهره به اصطلاح وام‌های منازل به حدود 6% بود اون زمان به رقم‌های 5 یا حتی 4%. و تو اون جو و تو اون محیط اولین برنامه سود و سرمایه در همین امسال و در این رادیو در بررسی چشمنداز بهره در سال 2024 گفتیم که اگر شرایط اقتصادی همین باشه بهره تغییر چندانی نخواهد کرد و در همین حلوش رنج 6 تا 6.5 خواهد بود و اگرم آمار تورم بالا بره بهره منازل میتونه دوباره به 7% و یا تو بالاتر بره. دقیقا اتفاقی که الان شاهدش هستید و بهره منازل داره به سمت 7% پیش میره و بهره باند 10 ساله هم که قبلا حلوش 4 یا زیر 4 بود به 4.5 داره میرسه و الان صحبت فقط حد اکثر بین 1 تا 2 بار خواهد بود برای به توسط بانک مرکزی که بهره رو پایین بیارن، اگر که بیارن دوباره زیر اون اگرش هم دو تا خط تاکید میذارم. نکته مهم در این زمینه اینجاست که در محیطی که بهره بالا است و با توجه به قیمت‌های بسیار بالای منازل، قسط‌های خونه بسیار بالا خواهد بود. حالا تو این شرایط میرزا بنویس‌های مالی در بخش مستغلات و برای فروش خانه به هر قیمت و هزینه‌ای میان به مشتریاشون پیشنهاد میکنن و در گیومه بگم ادوایز میدن که این خونه ها رو با این بهره بخرید، بعد سال دیگه بهره پایین میره، فری فایننس میکنید، قسط میاد پایین و خلاصه لایف ایز بیوتیفول و هیچ مشکلی نخواهد بود. تو این رابطه
دوباره و مثل همیشه میگم که اگر کسی که حتی از زمان حابیل و قابیل داشته خونه میفروخته یا اومده خونه حابیل و قابیل و به اصطلاح لونش رو اینشون گرفتن، برید سابقه تحلیلیشو بکشید بیرون یا کارنامه تحلیلیشو بکشید بیرون فقط تو همین چند سال گذشته، ببینید آیا واقعا تحلیل قابل توجهی در بخش بهره داشته که با این قاطعیت میان به اصطلاح ادوایز میدن، و اونجا میفهمید که آیا واقعا مبنای این به اصطلاح صحبت یا ادوایزی که دارن میدن باد حواس یا بر پایه‌های تحقیق و مطالعه انجام شده. در این رابطه به نظر من باند 10 ساله که منبع تشخیص برای به اصطلاح بهره منازل هست، این بازار یعنی باند 10 ساله از سال 1981 تا 2020 در یک بازار پر رونق یا بول مارکت بوده، یعنی بهره ها روند پایین رفتن داشتن، ولی از سال 2020 فکر کنم مارچ و اپریلش بود که بهره 10 ساله به حدود 0.5% رسید. از اون به بعد به نظر من بالا رفتن بهره ها شروع شده و ما یک بیر مارکت در بازار باند شروع شده و این روند بالا رفتن به نظر من چندین سال طول خواهد کشید و شاید حتی تا آخر این دهه هم طول میکشه. اینکه چرا این اتفاق داره میفته و چرا باند به صورت در طولانی مدت بالا خواهد رفت بهرهش، در یه برنامه جداگانه اینو توضیح میدم که علتش چی هستش. خب نتیجه اخلاقی بخوایم بگیریم برای خریداران اول خانه، اگر بابای پولدار ندارید، اینو تاکید کنم، اگر بابای پولدار ندارید باید بسیار هوشمندانه کار کنید که خودتون رو با تناب خونه دار شدن به چای بدیهای بزرگ و سنگین که نمیتونید از عهده‌شون بر بیاید نندازید اینا، و امیدتون این باشه که یک سال یا دو سال دیگه بهره میره پایین و یه ناجی پیدا میشه بالای اون چاه شما رو میکشه بیرون. این کارو مطلقاً نکنید. در این زمینه زیلو یه آماری رو از در سال گذشته بیرون داد که بین خریداران اول خونه بود این آمار، که در سالهای 2021 و 2022 خونه هاشون رو خریدن، نشون میده که 75% از افرادی که از خرید خونه شون کلا پشیمون هستن، 75% از خریداران اول در سال 2021 و 2022 به دلایل مختلف، ولی مهمترین اونها هزینه های جانبی بسیار بالایی بود که برای خونه به وجود داشت و نمیتونن از عهده‌اش برگردن. ولی طرف دیگه این سکه این هست که با توجه به سیاستی که بانک مرکزی در پیش گرفته بعد از بحران 2008، یعنی گذر یا به اصطلاح به عقب انداختن بحران بدهی از طریق بیارزش کردن پول، و در این سیاست قیمت همه چیز بالا خواهد رفت و به خصوص ملک و املاک. به همین خاطر حتما بخشی از سرمایه باید به اصطلاح در این زمینه، یعنی ملک و املاک باشه، ولی اگر نمیتونید در شهرهای بزرگ کالیفرنیا با توجه به بودجه خودتون مورد مناسبی رو پیدا کنید، یا میتونید به شهرهای کوچکتر در صورتی که رشدهای خوبی در آینده داشته باشه، یعنی باید مطالعه رو انجام بدید، اونجا برید خریدتون انجام بدید، یا برید به شهرها و مناطق مختلف خارج از ایالت کالیفرنیا و این شهرهایی رو که ما انتخاب کردیم برای به اصطلاح این گروه از خریداران املاک که اولا اینجا نمیتونن به اصطلاح خونه بخرن، دومن بابای پولدار ندارن، میتونن برن به اصطلاح به شهرهای دالاس تگزاس، فینیکس آریزونا و لاس وگاس در به اصطلاح نوادا، و در حال حاضرم داریم یک به اصطلاح واحد خریداری میکنیم، لونش داریم میبندیم، معذرت میخوام، در شهر دالاس که قیمت این خونه یا هاوس هستش $320,000، در منطقه خوب دالاس هم است و یک به اصطلاح و این ملک میتونه به قیمت $2,200 تا $2,300 کرایه بده. و همینطور که احتمالاً میدونید ما یک تیم کاملاً قربال شده در تمام این شهرها داریم که چنانچه احتیاج به مشاوره کمک دارید، چه برای خرید و سرمایه گذاری در این شهرها، تیم مستقلات ما در این تمام این شهرها میتونن به شما بسیار خوب کمک کنن و وامش هم چون ما دایرکت لندر هستیم میتونیم از همینجا در 47 ایالت آمریکا این وام‌ها رو بگیریم. بسیار ممنون. پس میگید شما بهره ها پایین نمیاد خیلی جناب رامین وکیلی؟ بهره ها میگم روند کلی رو دارم میگم، اگر به اصطلاح اتفاقاتی مثل ریسشن بیفته یا اینکه به اصطلاح بحران املاک تجاری شروع بشه یا چند تا بانک به اصطلاح برشکست بشن، تو اون شرایط بهره موقتا پایین میاد، ولی به طور کلی روند بهره به سمت بالا هست. صحبت من این هستش در ارتباط با بهره. و اما بریم سراغ سرمایه گذاران حرفه‌ای و اندیشمند در بخش مستقلات. در وبینار در ماه می که ما داشتیم گفتیم که سرمایه گذاری درست در بخش‌هایی از املاک تجاری از جمله آپارتمان بیلدینگ بسیار سودآور خواهد بود در سال آینده، به دلایلی که قبلا در اون به صورت وبینارها و در بخش‌های مختلف این رادیو صحبتش کردیم که همگی اونها توی کانال یوتیوب و روی وبسایت ما هست و میتونید برید اونها رو ببینید. در این رابطه و در همین هفته ما خرید یه آپارتمان بیلدینگ 9 واحده رو داشتیم، این تمومش کردیم به قیمت $1,600,000. قیمت هر واحد برای به اصطلاح این قیمت در میاد $175,000 برای هر یونیتی، و در منطقه ای که یک آپارتمان یک خوابه اونجا دارن $350,000 میفروشن، دو خوابه رو دارن حدود $400,000 تا $500,000 میفروشن، و قیمت هاوس با یه ایدیو اونجا هست $1,500,000، ما اومدیم 9 واحد با زمین 7500 خریدیم به اصطلاح $1,600,000، و با کارها و استراتژی‌ای که به کار خواهیم برد برای این بیلدینگ
و پتانسیلی که خود این بیلدینگ داره، قیمت این بیلدینگ تا در عرض یک سال یا حتی کمتر از اون بین 30-35% افزایش رو پیدا خواهد کرد. یعنی حدود 400-500,000 دلار سود به وجود خواهد آورد. و همینطور که قبلا در این رادیو هم گفتم و توضیح دادم، به اصطلاح اگر طبق با آمار و ارقام، اگر شما آپارتمان بیلدینگ حتی در منطقه رنت کنترل هم شما خریداری بکنید و هیچ کاری هم که نکنید، فقط در سال اجاره این بیلدینگ رو 5% ببرید بالا، به طور خیلی محافظه کارانه در این 5 سال به طور متوسط حدود 20% هر سال به روی اصل پولی که گذاشته اونجا اضافه خواهد شد. فقط نکته آخرم اینو بگم که دو مورد هست ما اکسس داریم به اصطلاح به پرایوت لیستینگ ها و یا پری فورکلوزر، دو و همیشه اینو قربال میکنیم و در اختیار به اصطلاح سرمایه گذارانی که میخوان در این زمینه سرمایه کنن و با ما کار میکنن میذاریم. یکیش 21 بیلدینگ 21 واحده هست که درآمد خالصش 149,000 هست، کپ ریتش بالای 6% هست، زمینش بالای 12,000 فیت هست و قیمتش 2,650,000 دلار. یعنی برای هر وادی فقط 126,000 دلار شما پول میدید. جاش هم بسیار خوبه، نزدیک تقریبا سیلور لیک هست. و همچنین مورد بعدی در ارتباط با یه دونه ببخشید RTI هستش که برای دیولپرها هستش که اجازه 5 تا واحد بزرگو میدن به اضافه 9000 اسکوئر فیت هم میتونید بسازید، قیمت 1,350,000. اینا همگی پرایوت هست که میتونید تماس بگیرید با ما برای اطلاعات بیشتر در این زمینه. فکر میکنم من و ما شماره رو خدمتتون عرض میکنم شنوندگان عزیز، با پوزش از شما جناب رامین وکیلی 310-881-8080 profitcapitalgroup.com. خب گویا جناب دکتر خشایر شجاعتی رو روی خط داریم، درسته؟ بله دقیقا. بسیارم عالی. بله ایشون مدیر بخش تحقیقاتی پرافیت کپیتال گروپ هستن، همچنین همکاری میکنن با هج فاند منیجرهای بزرگ و سرشناس در بخشهای تحقیقاتی و سرمایه گذاری. مدیر سابق سرمایه گذاری در بزرگترین بانکهای سرمایه گذاری در آمریکا و بین المللی که مدیریت بیش از 600 میلیون دلار رو بر عهده داشتن و بالاخره در بخش سوداوری سرمایه رشدهای چشمگیر 1000%+ و 7000%+ در بازار سهام رو در کارنامه مالی خودشون دارن. بسیار خوش آمدید، در خدمتتون هستیم دکتر خشایر شجاعتی عزیز. سلام عرض می‌کنم حضور شما و شنوندگان عزیز برنامه. دو تا نکته است واسه حضور به وقت کوتاهی که دارم. یکی در مورد بهره و اینترست ریت دوستان سوال می‌کنن که آیا بالاخره اینها بهره رو بالا میبرند یا نه. واقعیتش این است که بدون هفته آینده جلسه بانک مرکزی، شورای پول اعتبار FOMC که اونجا صحبت خواهند کرد راجع به بهره چه کار خواهند کرد، ولی واقعیتش این است که خودشون هم دقیقا نمیدونن، چون متکی هستن به آمار و اطلاعاتی که منتشر میشه و بنابراین هر صحبتی الان بکنن با توجه به وقایعی که بعدن اتفاق خواهد افتاد اون وقت تصمیم خواهند گرفت. ممکن الان اعلام کنه ما بهره رو بالا نمیبریم پایین نمیبریم، ولی اگر دو سه تا بانک دچار اشکال بشن یا گرفتاری پیش بیاد حتما شروع میکنن این کار رو کردن و حتی دور دیگری ممکن است که کوانتیتیتیو ایزینگ هم متوسل بشن. ولی نکته خیلی حائز اهمیت این است که الان بیشتر از دو سال است که همه منتظر یک رکود اقتصادی هستند تو آمریکا، چون بر اساس تمام شاخصهایی که بعد از جنگ دوم جهانی هر وقت تو آمریکا این وضعیت این شاخص ها به اصطلاح پیدا می شدن، مثل اینکه مثلا بهرهای کوتاه مدت بلند مدت بالاتر بشه یا این برد بشه اصطلاحا، همیشه رکود اقتصادی می شده. الان بدترین و بالاترین میزان این برد یا نید داریم، ولی می بینید که اصلا رکودی پیدا نشده. یکی از دلایلش می تونه این باشه همین بالا رفتن بهره باشه، برای اینکه قبلا خاطرتون هست دیگه بانک ها 0% نمیدونم 25% بهره میدادن، بان مارکت هم همینطور بود، ولی الان که به 5% تقریبا رسیده میشه، تو بانک 5% گرفت و تو بان مارکت هم گرفت، باعث شده که اون پسندازهایی که مردم داشتن و پولی گیرشون نمیومده قبلا با بهره های پایین، الان پول خیلی خوبی اومده تو دستشون. سالانه مثل این که 400 میلیارد دلار به خاطر همین بالا رفتن بهره پول در اختیار مردم قرار گرفته که این پول رو صرف خرید میکنن، سرمایه‌گذاری هر کاری میکنن و همین باعث شده که اقتصاد آمریکا بر اساس حداقل معیارهایی که اینها بهش متکی هستن وضعیت خوبی داشته باشه. بنابراین اینکه آیا بهره رو بالا میبرن یا نه، میگم حتی هر صحبتی هم هفته آینده بکنن مهم نیست، مهم این است که چه اتفاقی خواهد افتاد، بر اساس اون تصمیم گیری خواهند کرد و خود بالا بودن بهره
تا به حال نه تنها به اقتصاد ضربه نزده، بلکه حتی باعث بهبود وضع اقتصادی هم شده. یه نکته دیگری که بد نیست بهش اشاره بکنم این که توی بازار ارز کرنسی مارکت از ماه دسامبر پارسال تا به الان دلار آمریکا 5% رفته بالا. توی بازارهای ارز این درصد خیلی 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 زیاده، مخصوصا برای دلار آمریکا که پول ذخیره جهانی هم هست. اشکالش اینه که موقعی که بحث میشه دلار آمریکا گران میشه، کشورهایی که موسوم هستن به کشورهای نوخاسته یا امرجینگ مارکت مثل فرض کنید برزیل، مثل کره جنوبی، مثل هند، مثل ترکیه، مکزیک و غیره، هر وقت دلار آمریکا گران میشه وضع بازار سهام اونها خرابتر میشه. دلیلش هم اینه که اینا اصولا به دلار پول قرض میکنن، بنابراین اگر بخوام پول رو به دلار برگردونن هزینه هاشون خیلی میره بالا. و تو 37 سال گذشته هر موقعی که دلار آمریکا گران شده، مخصوصا برای 6 روز متوالی پشت سر هم افزایش پیدا کرده، باعث شده که بازار سهام کشورهای موسوم به امرجینگ مارکت یا نوخاسته به طور متوسط بازار سهامشون بین 34 تا 45% کاهش پیدا کرده. بنابراین اگر قصد سرمایه‌گذاری توی کشورهای امرجینگ مارکت دارید، لطفاً حتما به این نکته توجه بکنید. نکته بعدی که سر داستان چیز هست، کمپانی تسلا که ما در اولین برنامه همون گفتیم که کاهش پیدا خواهد کرد. سهام تسلا سه شنبه پیش یکی از دوستان شنونده با ما تماس گرفت و گفت اولین برنامه که ما این اعلام کردیم ایشون رفته بودن 100 تا سهام تسلا رو شورت کرده بودن و چون 100 دلار قیمت سهام تسلا اومد پایین، ایشون میگفتن 10,000 دلار رو همین صحبتی که ما اینجا کردیم سود کردن. الان چه خواهد شد؟ حقیقتش اینه هر وقت تسلا توی مخمصه میفته ایلون ماسک شروع میکنه یه شامورتی بازی در آوردن، مثل چند سال پیش که به دروغ ادعا کرد یه گروهی در عربستان سعودی حاضر شدن کمپانی رو پرایوت کنن، بعد معلوم شد دروغ و بعد جریمه هم داد. الان هم تو بعد از اینکه این گزارش سه ماهه اول اومد بیرون و در همه زمینه ها فروششون کم شده بود، سودشون کم شده بود، ضررشون زیادتر شده بود، با صحبتی که ایلون ماسک کرد و گفت ما قرار ماشین های ارزون تری بدیم بیرون، یه چند روزه شروع کرده سهام تسلا یا متوقف شده یا میره بالا. از اینجا چه خواهد شد؟ یه مدتی ممکنه با این شامورتی بازی کار کنه و پایین نیاد قیمتش، ولی اگه خاطرم باشه روز جمعه فکر کنم حدود 168 دلار خورده ای سهام تسلا بسته شد. اگر سهام تسلا به 150 دلار رسید و یه هفته هم زیر 150 دلار موند، دیگه به احتمال خیلی خیلی زیاد تا 100 دلار قیمت سهام کمپانی تسلا پایین خواهد رفت. ما توی برنامه یوتیوب خودمون، کانال یوتیوب اون دو تا کمپانی رو هم که میتونن مورد مطالعه قرار بگیرن برای شورت کردن، اونها رو معرفی کردیم و در برنامه بعدی کانال یوتیوب اون بازارهای نفت بازارهای مالی صحبت کنم. بخوام سر سهام کمپانی زوم بکنم که چه اتفاقاتی ممکن است برای این کمپانی پیش بیاد و چه برخوردی میشه با سهام این کمپانی کرد. متاسفانه وقت من تموم شد و نکته آخر شاید بد نباشه سر این که اگر جنگ بشه چه خواهد شد. جنگ هر چقدر که برای مردم مصیبت بار باشه، ولی بازار سهام بوی خوشی بهش نشون میده. سلام که در حمله آمریکا به عراق، موقعی که عراق حمله کرد به کویت سال 1990 اسمتی 500 در 360 بود، 5 ماه بعد رسید به 310. ولی موقعی که در حمله جانبی 1991 آمریکا حمله کرد به عراق، دیدیم 5 ماه بعدش که S&P 500 به 390 رسید، یعنی نه تنها اون کاهش ها را جبران کرد بلکه 8% هم بالا رفته بود. صحبت هم تموم شد. بسیار ممنون. همتون آرزو میکنم. جناب دکتر خشایر شجاعتی، Profit Capital Group 310-881-8080 جناب وکیلی اگر موردی هست در پایان بخش برنامه سپاسگزار میشم سریع بفرمایید. حتما. من فقط این نکته رو بگم در ارتباط با پولایی که توی بانک هست و بهره میگیرید، قبل از که به نظر من موج دوم تورم برسه حتما یه کاری براش بکنید و اگر میخواهید تو زمینه ملک و املاک و مشخصا آپارتمان بیلدینگ بیاید، قبل از این بیاید و قبل از اینکه پولهای بزرگ به سراغ این آپارتمان بیلدینگ ها بره، چون قراره اینکه مثلا بلک راک بره سراغ آپارتمان بیلدینگ این کار انجام بدید.
و اون بلایی که سر ایرانیا در اومد چند وقت پیش که رفتن توی ایران 15% میگرفتن، بعد یه دفعه دلار 3 برابر شد، یعنی ارزش پولشون 1/3 شد، همین اتفاق اینجا خواهد افتاد در سال آینده با موج دوم تورم. اینو مواظب باشید. 310-881-8080 profitcapitalgroup.com. با سپاس فراوان. با تشکر. The following program was sponsored by Mehrzad Paimani at DPR Realty in Scottsdale, Arizona. Helen and Helena Homovans at United Real Estate, Dallas, Texas. Omid Abazari at Keller Williams, Beverly Hills. از تحلیل‌های سرنوشت‌ساز تا سودهای زندگی‌ساز، رشد‌های چند صد درصدی در حساب‌های بازنشستگی، سودهای هزاران درصدی در بازارهای مستغلات، طلا، نقره و کالاها، سودآوری 7000 درصدی در بازارهای مالی، افزایش‌های 25 برابری در کریپتوکارنسی. مجموعه‌های تحقیقاتی جدید ما با احتمال سودهای مشابه و چه بسا بالاتر در ماه‌ها و سال‌های آینده. خرید، فروش و سرمایه‌گذاری‌های هوشمندانه در مستغلات مسکونی و تجاری و تهیه وام‌های مسکونی، تجاری و وام‌های دولتی FHA و همکاری با وام‌دهندگان مستقیم و ده‌ها بانک در 47 ایالت آمریکا. مدیریت سرمایه‌گذاری برای ایام بازنشستگی در عرصه‌های بکر و ناشناخته با احتمال کسب سودهای چشمگیر و حیرت‌انگیز. همگی با گروه سود و سرمایه به همراه تیم کارشناسی مطلع، مجرب و متعهد به مدیریت دکتر خشایار شجاعتی و رامین وکیلی. 310-881-8080 profitcapitalgroup.com